توی تگزاس قاتلی وجود داشت که داستانش رو همه شنیده بودن. داستانی که خیلی وقتا قبل از خواب والدین برای بچه‌هاشون تعریف می‌کردن، یا وقتی دور آتیش جمع شده بودن و قرار بود داستان‌های ترسناک نصف شب برای همدیگه تعریف کنن، یادی می‌کردن از قاتل پرونده امروز ما. وحشیگری و جنایات این آدم به راحتی فراموش شدنی نبود. وقتی بیش از 60 سال از انجام جرم‌ها میگذره، جمع‌آوری مطالب براش خیلی سخت میشه، در حالی که هیچ کدوم از پلیسایی که اون زمان روی این پرونده بودن زنده نیستن. هیچ مجله یا روزنامه معروفی قتل‌ها رو کاور نکرده و نمیشه نوشته معتبری توی اینترنت راجبش پیدا کرد. اما مایکل هال این چیزا حالیش نمیشد. مایکل هال سردبیر یک مجله معروف توی تگزاس بود که خیلی علاقه‌مند میشه به پرونده‌ای که امروز میخوام براتون تعریف کنم. اونقدر که تصمیم میگیره بابتش سفر کنه به یکی از شهرهای داخل تگزاس و با شاهدهای زنده توی اون شهر صحبت کنه. شاهدهایی که الان دیگه خیلی مسن شدن ولی هنوز خاطراتی به یاد دارن. اگر پیگیری‌ها و تلاش‌های مایکل هال نبود، شاید امروز من باید یک کیس دیگه‌ای برای شما کاور می‌کردم یا حداقل داستان به این مفصلی نمی‌شد. جولای سال 2002 مایکل هال میره و تحقیقاتش رو شروع میکنه. داستان امروز رو توی یکی از مجله‌های تگزاس چاپ میکنه و ما می‌خوایم بریم ببینیم اصلا قضیه چی هست. بریم تا براتون همه چیز رو تعریف کنم، اما طبق روال همیشگی این چنل همراه‌های قدیمی میدونن ما همیشه داستان رو یا از زندگی قاتل شروع میکنیم یا از زندگی مقتول. امروز هم بریم از بد و تولد قاتل همه چیز رو بررسی کنیم، ولی میخوایم خیلی بریم عقب، مثلا اوایل 1800. سال 1885 تگزاس تازه داشت یه نفسی میکشید. جنگ ها توش تموم شده بود، جنگ ها و خصومت هایی که با هند داشت. وضعیت اقتصادی مردم خوب نبود، تازه یه سریا داشتن یه تکونی به خودشون میدادن. یکی از این آدم ها فرانک بال بود. فرانک بال میره به المندورف، یک شهر خیلی کوچیک در تگزاس. این شهر اخیراً توسط یک آدمی به نام هنری المندورف تأسیس شده بود. برای اینکه این آدم این شهر رو به وجود میاره، شهردارش اسم این شهر رو هم میذاره المندورف، فامیلی این آدم. خب میتونید تصور کنید شهری که تازه تأسیس شده، خیلی جمعیت نداره، خیلی هم وضعیت عالی و آنچنانی نداره. اما فرانک افکار دیگه‌ای توی سرش داشت. اندکی بعد از ورودش به این شهر میره از بانک یه مقدار پول قرض میگیره و یه کارخونه خیلی کوچیکی رو درست میکنه، تأسیس میکنه. این کارخونه پنبه بود. کارش بدکی نبود، اما باعث هم نشده بود که بتونه خیلی پولدار شه، فقط در حدی بودش که بتونه بدهیاشو با بانک صاف کنه. یه مدت بعد راه آهن از این شهر عبور میکنه و تجارت فرانک کلاً عوض میشه. باعث میشه به خاطر این راه آهن تجارتش هم خیلی موفق شه و تبدیل شه به یک فرد ثروتمند. میشه گفت به معنای واقعی در عرض چند شب، در عرض چند هفته این آدم ثروتمند میشه و شروع میکنه به کار توی املاک. میره تو کار خرید و فروش ملک در سراسر منطقه. ایداش پول روی پول میذاشت. انقدر وضع مالیش خوب میشه که حتی یک فروشگاه بزرگ هم توی شهر افتتاح میکنه. شهر کوچیکی که خیلی نیاز داشت به یک فروشگاه بزرگ. هر استپی که فرانک برمی‌داشت فقط و فقط براش پول و موفقیت به همراه می آورد. با دختری آشنا میشه به نام الیزابت.
با هم ازدواج میکنن و 8 تا فرزند رو به دنیا میارن در طول زندگیشون. طبیعتاً خونه‌ای که برای خودش درست کرده بود که خودش، همسرش و 8 تا بچه داخلش داشتن، یک خونه خیلی بزرگ بود دیگه. میشه تصور کرد هر 8 تا بچه‌ش قرار آینده خیلی خوبی داشته باشن. با یه همچین خانواده پولداری قراره توی جامعه به چهره‌های مهمی تبدیل شن، چون خود فرانک تبدیل شده بود به یک مرد نامی، نه تنها توی اون شهر بلکه تو شهرهای اطراف. بارها از سمت شهردار و مؤسسه‌های مختلف بهش لوح تقدیر داده بودن، توی جلسات مختلف می آوردن ازش تقدیر می‌کردن و این ثروت فرانک انقدر زیاد بود که فقط شامل حال خودش و خانواده‌اش نمیشه، اون حتی به دوست‌های اطراف و خانواده و فامیل دیگه‌ای هم که داشت کمک‌های مالی می‌کرد و باعث میشه اونا هم بتونن در کنار فرانک رشد کنن. گفتیم قراره با یه همچین بابای پولداری همه بچه‌هاش موفق باشن دیگه، درسته؟ ولی نه همشون. فرزند دوم فرانک و الیزابت قراره نقش اصلی کیس امروز ما باشه. فرزندی که راه متفاوتی رو انتخاب میکنه در کنار خواهر برادراش. جوزف دی بال که خیلی جاها جویی یا جو هم صداش میکنن. اگر در طول پرونده من هر کدوم از این اسمها رو گفتم بدونید که همش یک شخصیتن، جوزف یا جو یا جویی. این پسر 7 جنوری سال 1896 متولد میشه. از بچگی از این شخصیت‌هایی داشت که خیلی دوست داشت تو خودش باشه. اصلا دوست نداشت برخلاف خواهر برادرای دیگش یا بچه‌های همسن و سال خودش وارد جمع‌های مختلف شه. دایره دوستان خیلی محدودی داشت یا میشه گفت اصلا دوست زیادی نداشت. به گفته خودش هیچ لذتی نمیبرد از بازی کردن و وقت گذروندن با بچه‌های همسن و سال خودش. در عوض همش دلش می‌خواست بره تو طبیعت یا کارهایی رو بکنه که خودش اوقات فراغتش رو پر کنه، تنهایی. همینطور که سنش بیشتر میشه علاقش به اسلحه هم بیشتر میشه. عاشق تیراندازی بود، عاشق اسلحه شده بود و هر هفته چندین ساعت رو دوست داشت صرف تمرین برای تیراندازی کنه و فکر میکرد که هی داره مهارت‌های خودش رو توی این زمینه هم بیشتر میکنه. یکی از اصلی ترین دلایل علاقش به تفنگ پدرش بود. پدرش فرانک عاشق شکار بود و توی اوقات فراغتش میرفت برای شکار پرنده ها. انقدرم تیرانداز خوبی بود که معمولاً با اولین تیری که میزد اون پرنده بیچاره رو میکشت و کمتر دیده شده بود تیراش خطا بره. این مهارت فرانک برای جو خیلی حیرت انگیز بود. همیشه خودش رو توی بچگی اینطوری تصور میکرد که من هم یه روز بزرگ میشم و این مهارتی که پدرم فرانک داره رو به دست میارم. من باید تبدیل شم به یک تیرانداز و شکارچی ماهر. یک مقدار بیایم جلوتر تا برسیم به سن جوانی جو. الان جو 21 سالش شده و یک جنگی به وجود اومده. دولت گفته که تمام مردها و پسرهای بالای 18 سال باید اجباری توی این جنگ شرکت کنن. خب این شامل جو هم میشد. به اجبار میره وارد جنگ میشه و از همون اولم میذارنش خط مقدم. خیلی برای جو سخت بود. ببینید جو تک و توک حالا تیراندازی یاد گرفته بود، ولی تیراندازی که توی جنگ انجام میشه با تیراندازی که یک شکارچی انجام میده اولا خیلی متفاوته. تفنگ ها فرق میکنه، راه و روش فرق میکنه، کلا متد فرق میکنه و همین که اونقدر نبود که شما بتونی بگی خب آره حالا میتونه پاشه بره جنگ. علنا جو هیچ مهارتی نداشت، هیچ آموزشی در واقع ندیده بود برای شرکت کردن توی جنگ. حالا به اجبار باید میرفت، صاف هم زارت گذاشته بودنش خط مقدم. خب این به این معنا بود که علنا کار بقیه رو به مشکل مینداخت، تو دست و پای دیگران بود و به طرز معجزه آسایی جونش رو از دست نمیده در طول خدمتش. 2 سال میمونه توی جنگ، اما چون واقعا خیلی تو دست و پای بقیه بود و یاد نمیگرفت یه سری از مهارت‌های توی جنگ رو، بعد از 2 سال اخراجش میکنن. میگن نخواستیم بابا، تو برو خونه، تو بزرگترین کمکت به ما اینه که اصلا تو جنگ نباشی و برگردی خونت. مجدد بعد از 2 سال برمیگرده به زادگاهش المندورف پیش خانواده‌اش. ما تا اینجا بررسی کردیم که جو برخلاف خیلی از شخصیت اصلی‌های توی پروندهمون توی رفاه کاملی بزرگ شده. خب تا الان میتونید حدس بزنید دیگه پرونده در رابطه با زندگی جوه، یعنی جو قراره
جنایت یا جنایت‌هایی انجام بده. برخلاف خیلی از کیس‌ها که توی فقر مطلق بودن، جو اینطوری نبود. اراده می‌کرد جدیدترین لباس‌ها، جدیدترین ماشین، بهترین امکانات در اختیارش بود. پدرش هم خیلی اصرار داشت که بیا وارد بیزینس من شو، راجع به همون کارخونه پنبه یا ساخت و ساز و کار املاک، ولی جو هیچ علاقه ای نداشت. به ناچار مدتی میره پیش پدرش کار میکنه، ولی بعد از چند ماه میبینه نمیتونه، اصلا آدم این کار نیست، اصلا علاقه ای نداره به چنین کسب و کاری و به پدرش میگه من نمیتونم این راهو ادامه بدم، من به مسیر و راه خودم نیاز دارم. از اون طرف جو تازه از جنگ برگشته بود، چند ماه بود که برگشته بود و از نظر منتالی نیاز داشت که بتونه یک آرامشی توی زندگیش داشته باشه، بتونه خودش رو با زندگی غیر نظامی تازه وفق بده. ولی خب متاسفانه خیلی از کسایی که از جنگ برمیگردن به خاطر سختی ها و فشاری که توی جنگ وجود داره و آسیب های روانی که میبینن، هرگز نمیتونن به روزها و زندگی عادیشون برگردن. مهم نیست که چقدر رفاه داشته باشن، چقدر از نظر مالی مرفه باشن، چقدر خانواده ساپورتیوی داشته باشن، انگار یک بخشی از وجودشون رو برای همیشه توی جنگ جا گذاشتن. جو هم یکی از همون آدما بود. بعد از برگشتنش از جنگ خانواده‌اش تغییر رفتار رو توی این آدم میدیدن، ولی ترجیح میدادن که به روی خودشون نیارن یا حالا تا اونجایی که میتونن جو رو ساپورت کنن. اگر که به پدرش گفته بود من دوست ندارم توی بیزینس تو باشم، پدرش خیلی بهش فشار نمی آورد، نه الا بالله تو باید بیا وگرنه من مثلا هیچ حمایت مالی نمی‌کنم تو رو. بیا حالا خیلی مثال‌های دیگه، خیلی ساپورت‌های دیگه که برای این آدم انجام دادن. البته این رو هم بگم، درسته که جو کسب و کار پدرش رو دوست نداشت دنبال کنه، ولی خیلی چیزها هم توی بیزینس از پدرش یاد گرفته بود. توی اون سالها یک ممنوعیتی برای مشروبات الکلی به وجود میاد. جالبه توی کیس قبلی هم دقیقاً همین اتفاق افتاده بود، حالا با یه ذره سال متفاوت و کلاً یک کیس قبلی اگر اشتباه نکنم توی هند بودیم ما، ولی همین ممنوعیت اتفاق افتاده بود و کسی حق نداشت که کلاً توی اماکن عمومی مشروب بخوره، کسی حق نداشت مشروبی بخره بفروشه و همین ممنوعیت باعث شده بود که شغل شریف ساقیگری خیلی باب باشه و پردرآمد. مردم هم خب خیلی به تقاضا زیاد بود. جو خیلی علاقه پیدا میکنه به این کار، برخلاف اینکه پدرش یک جایگاه اجتماعی خیلی بالایی داره و میتونه خیلی از بیزنس های مختلف رو شروع کنه، استارت بزنه، علاقه پیدا میکنه که بره تو کار خرید و فروش غیرقانونی مشروبات الکلی. کار خیلی پر ریسکی بود، هر لحظه امکان داشت که پلیس دستگیرش کنه و براش یک عالمه جریمه نقدی و حتی چند سال زندان ببرن، اما خب جو براش مهم نبود، پول خوبی داشت ازش در می آورد. به پدرش میگه من به یه ماشین نیاز دارم برای اینکه حالا این مشروب‌ها رو بتونم جابجا کنم و پدرش بهش پول میده، این یک فورد میخره. این فوردی که تهیه میکنه اون زمان جزو لاکچری ترین فورد هایی بود که تا اون سال تولید شده بود و حالا در دسترس عموم قرار داشت. با این ماشین لاکچری مشروبا رو از این ور به اون ور میبرد و به دست مشتری ها میرسوند. این کار رو تا 1 سال ادامه میده. بعد از 1 سال با یک آقای رنگین پوستی آشنا میشه، یک جوانی به نام ویلر. تصمیم میگیره ویلر رو برای خودش استخدام کنه. ببینید توی اون سالا همچنان نجات پرستی خیلی بیداد میکنه و معمولاً اشخاصی که رنگین پوست هستن زیر دست سفید پوستا کار میکنن. پس این به این معناست که ویلر رو برای به عنوان شریکش انتخاب نکرده. ویلر رو انتخاب کرده که خیلی عامیانه بخوام بگم پادوش باشه، کاراشو انجام بده. خاطر اون فضای مسمومی هم که وجود داشت و خیلی همه رفتاران نجات پرستانه بود، رفتارش هم با ویلر رفتار اصلا درست و مناسبی نبود. علنا مثل یک ارباب و برده با هم رفتار میکردن. بعد از یه مدت ویلر متوجه شد که جو داره همش کارهای سخت رو بهش میده، یا بهتره بگم یه جورایی جو داره تمام کارا رو میده به ویلر با یه حقوق خیلی کم و البته با کلی تحقیر و توهین. اما این تنها نکته ناراحت کننده برای ویلر نبود. جو
به مرور زمان شروع میکنه رفتارهای عجیب غریب و وحشیانه و ترسناک نشون دادن به ویلر. زورگوییاش بیشتر میشه، نشون دادن خشمش بیشتر میشه و تهدید کردناش هم برای ویلر بیشتر میشه. تهدیدهایی مثل این که اگه تو بخوای منو ول کنی و دیگه برای من کار نکنی، من پیدات میکنم یه بلای سرت میارم. ویلر یه جورایی راه فراری نداشت، چون میدونست اگه جایی بره و بگه یک آدم سفید پوست داره منو اینجوری تهدید میکنه، ممکنه برای خودش بد باشه. قطعاً بهش میخوان تهمت این رو بزنن که تو داری دروغ میگی، مخصوصاً یه شخصیتی مثل جو که پدرش اونقدر جایگاه اجتماعی بالایی داشت. از طرفی هم خب واقعاً جو داشت تهدیدش میکرد، داشت اذیتش میکرد. میخوام یکی از آزار و اذیت‌هایی که جو انجام میداد برای ویلر رو براتون تعریف کنم. مثلا یه اخلاقی پیدا کرده بود، وقتی حوصله‌اش سر میرفت و کاری نداشت برای انجام دادن، ویلر رو صدا میکرد، میگفت بیا جلوی من و برام برقص. یا حالا مثلا روی یک چیزی ضرب میگرفت، میگفت با این باید برقصی. خب شاید خیلی جاها ویلر دلش نمیخواست برقصه یا مودشو نداشت یا اینکه کی خوشش میاد حالا دلقک یکی بشه واسش برقصه. تو اون موقعیت جو تفنگش رو در می آورد، شروع میکرد اطراف پای ویلر شلیک کردن، میگفت اگه خودت نمیرقصی من میرقصونمت، من به رقص میارمت. دقیقاً کنار پاهاش شلیک میکرد و خب از ترس ویلر مثلا یه پاشو میبرد بالا دیگه، باز دوباره کنار اون یکی پاش شلیک میکرد، اون یکی پاشو یه حالت رقص مانند براش به قول خودش درست میکرد. برای این رقص هم یه اسمی گذاشته بود، یک اصطلاحی گذاشته بود که به زبان مکزیکی من معادلی نتونستم براش تو فارسی یا زبان انگلیسی پیدا کنم. همه چیز داشت تو زندگی جو خوب پیش میرفت. کسب و کارش رو که داشت، خوبم پول در می آورد، گرچه که اصلا به پول نیازی نداشت چون از یک خانواده مرفه بود، اما بیشتر این کار سرش رو گرم می کرد و چون یک کار ممنوعی بود هیجان براش داشت. از اون برای یه کسی هم داشت که به اصطلاح پادوش باشه، هر کاری براش انجام بده. خب همه چیز اوکی بود تا اینکه این ممنوعیت مشروب برداشته میشه، دوباره مشروب آزاد میشه و این به این معناست که قراره کاری که جو انجام میده دیگه فایده نداشته باشه. ولی جو خیلی علاقه پیدا کرده بود به هر چیزی که مرتبط با مشروب. میگه خیلی خب بریم سراغ پلن بی. حالا که من نمیتونم به عنوان ساقی غیر قانونی مشروب خرید و فروش کنم، حالا که دیگه قانونی شده، میرم یه بار افتتاح میکنم، یک سالونی میزنم، یه میخونه‌ای باری درست میکنم و قشنگ اونجا به مردم مشروب میفروشم، خیلی هم قانونی. این کارو هم میکنه، از پدرش پول میگیره، یه قطعه زمین کوچیکی رو خریداری میکنه، اونجا یک سالونی تأسیس میکنه و قرار بود توی این سالن مردم بیان بگن، برقصن، مست کنن، گاهی دعوا کنن و داستانهایی که توی فیلم‌های قدیمی دیدیم. در حال حاضر این جایی که جو رفته و خریده اون زمین رو، یک ملکی درست کرده، یک سالونی درست کرده، در حال حاضر تبدیل به یک بزرگراهی شده. اسمش هم بزرگراه 181 هست. ولی خب جو اون زمان میخونه ساخته بود. حتی خیلی وقتها مسافرهایی که خسته بودن از این شهر تا اون شهر میخواستن یه استراحت بکنن، میومدن اونجا استراحت میکردن. یعنی یه سری اتاق رو هم برای استراحت در دسترس مسافرها قرار داده بود. پشت این سالن 2 اتاق خواب داشت. از در ورودی که وارد می‌شدین شما بار رو اول همه می‌دیدین. یه پیانو گذاشته بود که معمولاً یه نوازنده‌ای میومد پیانو میزد. یه اتاق دیگه‌ای هم وجود داشت، باز یه سری میز توش بود که بعضیا اگه دوست داشتن میرفتن اونجا مشروب بخورن و توی اون اتاق یه محیطی درست کرده بود که خروسا رو مینداختن به جون هم، جنگ خروس را مینداختن. خیلی زمان قدیم این کار مریض و چرک مد بود. من زیاد توی فیلم ها دیدم، زیاد توی کتاب هایی که بیستان ترو استوری خوندم. جو هم یه دونه از این محیط ها رو به وجود میاره. جنگ خروس براشون جالب بود، مست میکردن، چند تا خروس بیچاره رو به جون هم مینداختن و چرت بندی میکردن روش. درسته که اکثر مشتریا با جو کنار می اومدن، ولی تو شهر به عنوان یک مرد ترسناک شناخته می شد. کسی که خیلی آدما دوست نداشتن باهاش دهن به دهن بشن. اصلی ترین دلیلش هم خشمگین بودن جو بود. جو اولا که همیشه مست بود، دوم این که از اینایی بود باش حرف می زدی به هر دلیلی ممکن بود یهو عصبانی شه.
خب الان ما رسیدیم به یک بره زمانی که باز جو همه چیزش نرمال به نظر میرسه. درسته؟ کسب و کارش رو که داره، تونسته زمین بگیره، توی اون زمین برای خودش بار درست کنه، اونجوری که دوست داره دیزاین کنه، مشتریان میان میرن، همه چیز اوکیه. اما جو موافق نبود با ما. به نظر جو اون هیجانی که نیازه توی محیط کارش، توی اون میخونه وجود نداشت و برای جذب مشتری باید یه سری کارهای دیگه انجام میداد. دست به یه کار عجیبی میزنه. پشت میخونش شروع میکنه به کندن، یه استخر مانند درست میکنه، اطرافش رو هم با سیمان دیزاین میکنه و چند تا تمساح توی این استخر میندازه. مدل طراحی کردنش جوری بود که این تمساح‌ها جای فرار نداشتن، اما مردم میتونستن بیان موقع مشروب خوردن و مست کردن تمساح‌ها رو ببینن و لذت ببرن. یکی از این تمساح‌ها خیلی بزرگ بود، 4 تای دیگه ابعادشون کوچیک‌تر بود. به طرز عجیبی مردم شهر هم خیلی استقبال میکنن از این ایده و یه جوری شده بود ویکند، مثلا ساتردی ساندی، به ویژه ساتردی ها و شنبه ها، مردم می اومدن حیوان های بیچاره رو مثل سگ، گربه، انواع و اقسام پرنده ها، خرگوش، هر حیوانی که کوچیکه و به راحتی شما میتونی تهیهش کنی، در دسترست باشه، مینداختن توی این جای تمساح‌ها، استخر تمساح‌ها و ذوق میکردن، دست میزدن. اصلا وحشی، واقعا نمیدونم، وحشی هم شاید زمان قدیم ما میگیم، وحشی اینجوری نبودن. به هر حال خیلی براشون جالب بود، فان بود، مشروب میخوردن و چرس میزدن و عربده میزدن، در حالی که این تمساح‌ها داشتن این حیوان‌های بیچاره رو تیکه پاره میکردن. دیگه یه حالتی شده بود که هر شنبه شما مردها رو توی این شهر پیدا نمی کردی. هر موقع میخواستی دنبالشون بگردی با میرفتی توی بار جو پیداشون میکردی. یه حیوانی و یکیشون گرفته بود دستش، آورده بود بندازه جلو این تمساح‌ها تیکه پاره کنن و اینا مست کنن و هر بخندن. دیگه حالت برنامه روزا هفتگیشون شده بود. بلا استثنا هر شنبه جمع میشدن تا همچین کارایی بکنن. خود جو هم برای این کار، برای این اتفاقا خیلی تبلیغ کرده بود. رفته بود تو کل شهر، روی سری ورق و اینا متن نوشته بودش که هر شنبه بیایید به بار من، ما میخوایم بهترین نمایشی که وجود داره رو توی بار من با هم تماشا کنیم. بیایید مست کنید، یه حیوان بندازید داخل این استخر و از تماشای خورده شدنش لذت ببرید. نمیدونم این چه تبلیغاتیه، ولی به هر حال این کاری بود که میکرد. از اونجایی که جو نمیتونه یک مسیری رو تا آخر بره و همش دلش میخواد تغییر توی زندگیش به وجود بیاره، هر چیزی بعد از یه مدت هیجانش رو از دست میده برای جو. حالا دیگه این تمساح‌ها هم ارضاش نمیکرد. اینکه بود سر جاش، تمساح‌ها برنامه‌اش که بود، مردم خیلی دوست داشتن، نمیخواست تغییری توی این موضوع به وجود بیاره. اما میاد یک سری دختر استخدام میکنه. حالا این دخترها یا به عنوان باریستا و بارتندر بودن، به طور مثال وظیفه‌شون این بود که مشروب برای بقیه مردها سرو کنن، یا اینکه رقاص بودن، میومدن میرقصیدن، یا حتی گاهی اوقات بعضیا اگه پول بیشتری میدادن، یه جورایی یواشکی جو اجازه میداد که برن و با بعضی از این دخترها پشت بار توی اون اتاقایی که تهیه کرده بود، حالا حالت مسافرخونه، سکس داشته باشن. یه جورایی همه چیز داشت دیگه. توی مشروب میداد، سکس میفروخت، وحشیگری با حیوانها رو داشت، یه حالت سیرک یا باغ وحش درست کرده بود. همیشه هم دخترای خیلی جذاب و جوون رو انتخاب میکرد. این اصلا شرط استخدام شدن دخترها توی بارش این بود براش. ببینید دخترهایی که توی این بار می اومدن، چون که خیلی زیبا بودن و از طرفی هم ما داریم راجع به یک روستا صحبت میکنیم، راجع به یک شهر خیلی کوچیک صحبت میکنیم، شهری که هنوز هم که هنوزه خیلی کوچیکه، همو میشناختن و خب چش خیلی از این مردایی که می اومدن مست کنن دخترها رو میگرفت. یعنی علنا آمار این که چند تا کارکن داره جو، اسم کارکناش چیه، این دخترای سکسی کیا هستن، آمار همه چیو داشت. چیزی که اینجا برای اهالی اون منطقه عجیب بود این بود که بعد یه مدت این دخترها رو دیگه نمیدیدن، میدیدن نیستن.
خب خیلی پیگیر میشدن، خوششون میومد مثلا از یک دختری، بعد از یه مدت میومدن اونجا میدیدن این دختره نیست. و وقتی از جو میپرسیدن فلان کارکنت کو، چرا دیگه نیستش، میگفت رفت یه مدت اینجا داشت کار میکرد، دنبال پول بود، یه ذره خب پول جمع کرد رفته شهر دیگه. سال 1934 جو با یک زنی آشنا میشه که به اصطلاح بهش بیگ مینی میگفتن. اسم کاملش مینی گوتارد بود ولی خب بیگ مینی صداش میکردن. دور و بریا و دوستای جو خیلی بیگ مینی رو دوست نداشتن، میگفتن یه زن منفور نچسب تلخه. اما موضوع اینه که جو به این حرفا اهمیت نمیداد. جو خیلی از این آدم خوشش اومده بود، انقدری از مینی خوشش میاد که بعد از یه مدت با هم دوتایی شروع میکنن به اداره اون بار. رابطهشون 3 سال جلو میره، خیلی همه چیز عالی، خیلی با هم جور شده بودن، میتونستن خیلی قشنگ همه چیزو توی بار مدیریت کنن، تا اینکه جو دلش پیش یکی دیگه گیر میکنه، زنی به نام دولورس. دولورس یکی از پیش خدمت‌های جدیدی بود که جو استخدام کرده بود و خیلی زود بهش علاقه پیدا میکنه. خود دولورس هم خیلی علاقه‌مند شده بود به جو، به معنای واقعی عاشق جو شده بود و اصلا براش مهم نبود که جو حالا با یک زن دیگه ای در ارتباطه. البته این رو هم بگم بیگ مینی هم نمیتونست خیلی حرفی بزنه، مجبور بود این موضوع رو تحمل کنه، چون فراموش نکردید دیگه جو یک آدمیه که مشکل خشم داره، مشکل کنترل خشم داره و خیلی وحشیه و ممکنه هر بلایی سر اینا بیاره. اینقدر دولورس عاشق جو بود که یه بار با هم بحثشون میشه، اون مشخص سر چیه، درگیری بینشون پیش میاد و در طی این درگیری جو یه باتل آبجو پرت میکنه به سمت دولورس. پرت کردن این شیشه آبجو همانا و به وجود اومدن یک زخم عمیق روی صورت دولورس همان. زخم به وجود میاد از کنار چشش تا میره پشت گردنش، یعنی ببینید قشنگ شیشه خورد میشه، میشکنه تو صورتش. خب یک دختری که انقدر زیبا بود و توی اون زمان فقط از طریق زیبایی میتونست کسب درآمد کنه، حالا الان زیباییش رو از دست داده بود و اصلا این به کنار، این چه کار دارکیه که جو کرده. اما هیچی نمیگه، سکوت میکنه، انقدر که به جو علاقه داشت. من البته یه چیزی رو اینجا بگم، توی منابع گفتن علاقه، من نمیتونم اینو قبول کنم. بر اساس تجربه شخصی خودم معمولاً توی کیس ها چیزی که دیدم، وقتی زنها بابت یک خشونتی چیزی نمیگن و اسمشو میذارن که ما دوستش داریم، ما عاشقشیم، فقط و فقط به خاطر اون جامعه‌ای که توش هستن. در واقع هیچکی دوست نداره با یک آدم روانی و بیماری توی رابطه باشه، انقدر جونش در خطر باشه و بعدم اسم علاقه و عشق بذاره روش، همچین برچسبی بزنه. من فکر میکنم هم بیگ مینی، هم دولورس، هم حالا هر زن دیگه ای که خشونت از جو میدید، به خاطر علاقه نبود که سکوت میکرد، میترسید به کی بره حرف بزنه. پلیسی که نمیخواد از حقوقش حمایت کنه، جامعه ای که میخوان اول همه بیان به اون زن برچسب بزنن، بگم تو حتما یه کاری کردی، اون مرده، اون حقشه، اون حق داره عصبانی شه. چون این تصوراتی بود هنوزم هست. برای همین میگفتن ما چون دوستش داریم، یا مردم حتی اینجوری برداشت میکردن، میگفتن درسته همچه آسیب فیزیکی به فلانی رسونده ولی ببین اینقدر دوستش داره باهاش مونده. نمیبینن که بابا این آدم میترسه، از ترس جونش هیچی نمیگه و با این آدم تو ارتباط مونده. به هر حال با شناختی که از جو پیدا کردیم قرار نیست تا همیشه همین 2 تا زن رو کنار خودش نگه داره. باز بعد از یه مدت با یک زن دیگه ای آشنا میشه به نام هیزل و به اون هم خیلی علاقه پیدا میکنه. بزرگوار دست رد به هیچکی نمیزد. وقتی که هیزل وارد زندگی جو میشه، اوضاع رو خیلی پیچیده تر و سخت‌تر میکنه. منظورم از این که اوضاع رو سخت‌تر میکنه، اوضاع رو بین خود جو، زنهایی که تا الان توی زندگیش هستن و حتی دخترای دیگه‌ای که دارن برای جو کار میکنن. به خاطر اینکه هیزل خیلی زن زیبایی بود اون زمان، از همه‌شون زیباتر بود و خب همه اینها به چشم یه رقیب سرسخت به هیزل نگاه میکردن. برای خود جو هم سخت بود کنترل کردن اوضاع. هر 3 تا زنا رو دوست داشت، میخواست یه سریام اونجا کار کنن براش و خب نمیتونست خیلی هم نظم برقرار کنه بین اینا. این باعث میشد که همه با هم درگیری داشته باشن. تابستون اون سال یکی از مشکلات جو حل شد.
مشکلات از نظر خودشا. یکی از این مشکلاتش که بیگ مینی بود. بیگ مینی ناپدید میشه. طبیعتاً تمام اطرافیان و دوستاش میان و راجع به بیگ مینی ازش سوال میپرسن، میگن کجاست؟ چرا چند روز ما نمیبینیمش؟ خبری ازش نیست. و جو میگه که بیگ مینی فرار کرده، از این شهر رفته. میگن چرا؟ دلیلش آخه چیه؟ شماها که با هم خوب بودین. میگه بیگ مینی باردار بود، از یک آقای سیاه پوستی باردار شده بود، یک فرزند سیاه پوستی به دنیا میاره و انقدر این ننگ بود که من بهش گفتم فقط باید شهر رو ترک کنی، من دیگه نمیخوام باهات تو رابطه باشم و اون همین کارو میکنه. ببینین بچه دار شدن توی اون زمان خارج از اگریمنت ازدواج خیلی ننگ بود، مخصوص به ویژه برای خانم ها، یعنی برای آقایون نه خیلی مهم نبود، ولی برای خانم ها برابر بود با قتل در این حد توی جامعه، شاید حتی بدتر. و به گفته جو نه تنها این آدم خارج از اگریمنت ازدواج بچه دار شده، یک بچه سیاه پوستی رو به دنیا آورده. یادتونه دیگه اول کیس گفتم نژاد پرستی هم خیلی زیاد بود، اصلا ننگ میدونستن که یک سفید پوستی با یک سیاه پوستی بخوابه. حالا به گفته جو بیگ مینی رفته با یه مرد سیاه پوستی سکس کرده و یک کودک سیاه‌پوست، یک نوزاد سیاه‌پوست هم داره. خب خیلی این کار افتضاح بود از نظر بقیه و خیلی حق میدادن به جو و تازه براش ابراز تأسف هم کردن که خیلی متاسفیم که واقعا این تجربه رو داشتی، چنین چیزی رو تجربه کردی و امیدواریم دیگه برات اتفاق نیفته. و میگذرن از این موضوع. خیلی براشون منطقی بوده که آره دیگه این زن مایه ننگ بود، باید شهر رو ترک میکرد. دولورس رو یادتونه دیگه، اگر اشتباه نکنم دومین زنیه که جو آورد توی زندگیش. چند ماه بعد از ناپدید شدن بیگ مینی با دولورس ازدواج میکنه. الان دیگه فشارا توی روابطی که جو داره، یکی دوتا هم آدم اسم رو قاطی میکنه، توی روابطش الان فشارها کمتر شده. خب به خاطر اینکه یکی از اون زنها نیست، حذف شده و یه مقدار جو از نظر روحی سرخوشتر، خوشحالتره. همچنان هم خیلی داره مشروب میخوره، هر روز مسته. تو یه دونه از این سرخوشیاش یه شب با دولورس با هم رفته بودن مثلا دم یه دره مانند، یه جایی که آسمون رو ببینن و مشروبی بخورن و بگن بخندن. جو خیلی مست بود. به دولورس یه حرف عجیبی میزنه، میگه که بیگ مینی تو همون عالم مستی، میگه بیگ مینی از شهر فرار نکرده، ناپدیدم نشده، من بیگ مینی رو کشتم، بردمش توی همین ساحل کناری، به سرش شلیک کردم و جسدش رو هم خاک کردم. اما دولورس این حرف رو باور نمیکنه. از اونجایی که جو همیشه مست بود و بلوف هم زیاد میزد، حرف الکی هم زیاد میگفت و بزرگنمایی هم توی حرفاش خیلی دیده میشد، دولورس این حرف رو میذاره به پای مستی بیش از حد جو و خیالی که تو سرش بوده. مثلا میگه که خب این همیشه دلش میخواسته این بیگ مینی رو بکشه، الان که بیگ مینی ناپدید شده تو عالم مستی داره اینجوری داستان بافی میکنه. اوکی. و در کل اصلا جدی نمیگیره این حرف رو. باز من این رو هم بگم، شاید خیلی هم جدی گرفته بود، اما جلوی جو ریاکشنی نشون نمیده، به روی خودش نمیاره و از ترس جون خودش نمیره این رو گزارش بده، این اعتراف جو رو. دستش هم به جایی بند نبود. چی مثلا میخواست بره بگه این همچین اعترافی کرده، پلیس که نمیتونست فقط بر اساس یه حرف، اونم اون زمان، الان شاید بله پلیس پیگیری میکنه ولی اون زمان اصلا میگفتن مدرک کو، اینکه یه نفر اومده تو مستی به تو یه چیزو گفته که ما نمیتونیم باور کنیم و این میشد که ممکن بود جون خودش به خطر بیفته اگر به گوش جو برسه، پس ترجیح میداد سکوت کنه. به نظر من این منطقی تره تا اینکه همچین چیزی رو بشنوه و باور نکنه. به هر حال 1 سال بیایم جلو، بیایم دوباره داخل بار جو و دولورس رو ببینیم. دولورسی که دست چپ نداره. خب همونجوری که برای ما الان عجیبه که دست چپش کو، برای محلی هایی هم که می اومدن تا مشروب بخورن عجیب بود. و وقتی که میپرسن دست چی شده، چرا دست نداری، چه اتفاقی افتاده، دولورس و جو میگن که چند روز پیش یک تصادفی به وجود اومده
و دولورس توی اون ماشین بوده در حال رانندگی. تصادف شده و در طی این تصادف دولورس دست چپش رو از دست داد. اما کم کم یه شایعاتی توی شهر پخش میشه که دولورس در اساس تصادف توی رانندگی دستش رو از دست نداده، احتمال خیلی زیاد یکی از تمساح‌های جو دستش رو قطع کرد، دستش رو کنده. دلیل این شایعات هم این بود که دولورس اصلا ماشین نداشت، تصادفی اون اطراف اتفاق نیفتاده بود. گفتم بهتون شهر انقدر کوچیک بود که همه از کار هم خبر داشتن و سر در می‌آوردن. چجوری همچین تصادف به این بزرگی اتفاق افتاده که در طی این تصادف دست یک نفر قطع شده و هیچ کس هم نفهمیده؟ مردم نمیتونستن این موضوع رو باور کنن. این که جو یه کاری کرده، حالا توی یک حرکت خیلی بیمارگونه‌ای یکی از تمساحاشو به جون دولورس انداخته و دستش قطع شده، خیلی منطقی تر بود. تو همین شایعات بودن مردم که دولورس ناپدید میشه و هیچ خبری ازش نمیشه. وقتی از جو میپرسن دولورس کجاست، میگه رفت یه شهر دیگه، رابطه‌شو خواست با من تموم کنه و رفت. چند ماه بعد هیزل هم گم میشه، ناپدید میشه. وقتی هیزل رو هم میپرسن باز همین بهانه رو میاره جو، میگه رفته به یه شهر دیگه، رفته جای دیگه دنبال شرایط و کار بهتر. دخترها رو که میشناسین میان یه مدت اینجا تا پول در میارن، طمع میکنن و میخوان برن شهرهای بزرگتر به دنبال موقعیت‌های بزرگتر، در حالی که زنها توی زندگی جو به هیچ عنوان ثابت نبودن و دیر یا زود ناپدید میشدن. تمساحاش همیشه ثابت بودن، خیلی هم تمساحاشو دوست داشت، همیشه براشون وقت میذاشت، بهترین غذا رو واسهشون تهیه میکرد و خیلی هم روشون حساس بود. قطعا تا اینجای پرونده برای خیلیاتون این سوال پیش اومده که این همه زن دارن ناپدید میشن توی این شهر، همشون هم زنایی هستن که به یه روشی یا توی بار جو کار میکردن یا با جو در ارتباط بودن، همه اینا دارن ناپدید میشن، یه نفر نیست صداش توی این شهر در بیاد. یه خاطره میخوام واسهتون از جو و یکی از همسایه‌هاش تعریف کنم. خودتون تا آخر داستان رو دیگه میگیرید که چرا صدای کسی در نمیومد. یه بار یکی از همسایه‌ها میره به جو شکایتی میکنه، میگه ببین بوی خیلی بدی داره میاد از این بارت، از این اطراف، بوی جسد، بوی گندیدگیه، یه بوی خیلی تندیه، یه فکری به حال این موضوع بکن، این بو اصلا چی هست؟ جو همونجا با لبخند تفنگش رو در میاره و میگیره به سمت این همسایه، خیلی ریلکس و البته با کلمات بد و بیادبانه بهش میگه این بو غذای تمساحهای منه، من عاشق تمساحامم، تو که نمیخوای من به تمساحام غذا ندم، اگر دوست داری تبدیل بشی به وعده بعدی غذای تمساحهای من، دوباره این سوالو بپرس، دوباره بیا از من بپرس این بوی چیه. ولی اگه دوست داری تبدیل نشی به وعده بعدیشون، راه تو بکش و برو. همسایه بعد از چند هفته کلن شهرشو تغییر میده، لوازمشو جمع میکنه، خونهشو میفروشه و میره به شهر دیگه. این جو بود، یه آدمی که علنا قلدری میکرد برای بقیه و وقتی یکی ازش کوچکترین سوالی میپرسید با اعتماد به نفس کامل تهدیدش میکرد. و فراموش نکنید ما داریم راجع به یک شهری صحبت میکنیم که جمعیت داخل 664 نفر بود اون زمان. این همسایه هم که رفته بود شده بود 663 نفر. توی یه شهری با این جمعیت به این کمی به نظر من خیلی طبیعیه که آدم‌ها بترسن. علیرغم این واقعیت که مدام زنها و کمک‌های توی بار جو، زنایی که مثلا میومدن تا حالا کار کنن اونجا، مدام ناپدید میشدن، کسب و کار جو ادامه داشت. به نظرم میرسید از بیرون همه چیز آرومه، تا اینکه سال 38 خانواده بیگ مینی دوباره شروع میکنن به سوال پرسیدن راجع به اینکه دختر ما کجاست. میان با خود جو صحبت میکنن، جو همون حرفایی رو بهشون تحویل میده که به بقیه محلی‌ها زده بود. میگه دخترتون اینجوریه، یک مثلا کودکی به دنیا آورده بودیم، کودک رنگین پوست بود و فلان و دیگه، حال داستانی که ما میدونیم. اما این حرفها خانواده بیگ مینی رو قانع نمیکرد، برای همین میرن و با کلانتر اون شهر صحبت میکنن. هم پیگیری‌های خانواده
بیگ مینی خیلی زیاد بود. همین که به گوش کلانتر یه شکایت‌هایی از بوی بد رسیده بود و خب حالا خیلی هم برای یه کسی مثل کلانتر شهر جالب نبود که یه باری هست توش حیوان‌هایی مثل تمساح که اینقدر وحشیان داره نگهداری میشه. خب میتونه خیلی خطرناک باشه. برای همین میان سراغ جو، ازش بازجویی میکنن. اون دوباره همون حرفا رو میزنه و واقعا هم کلانتری اونجا هیچ مدرکی نداشت، هیچ چیزی نداشت که بتونه بگه نه تو به این دلیل به اون دلیل داری دروغ میگی. پس به عنوان یک مظنون دوباره جو رها میشه و برمیگرده به زندگی و کسب و کارش. چند ماه بعد یک خانواده دیگه میان پیش کلانتر شهر و مفقود شدن دخترشون رو اعلام میکنن به نام جولیا ترنر. جولیا جزو کسایی بود که توی بار جو کار میکرد و حالا یهو دیگه ازش خبری نبود. دختر جوان 23 ساله‌ای بود که مثل خیلی از دخترهای دیگه که اومده بودن تو بار جو و یهو ناپدید شده بودن ناپدید شده. دوباره کلانتر میره شروع میکنه با جو صحبت کردن و وقتی راجع به جولیا ازش سوال میپرسن میگه که من خیلی خبر ندارم که جولیا الان کجاست. جولیا فقط یه روز اومد به من گفت مشکلات شخصی داره و دیگه نمیتونه پیش من کار کنه. تصفیه حساب کرد با من و رفت. باز هم بازرسا مجبور بودن دست خالی برگردن. اما خانواده جولیا هم مثل خیلی از خانواده های دیگه نمیتونستن این موضوع رو قبول کنن، مثل خانواده بیگ مینی، مثل خیلی از دخترای دیگه، مفقودی های دیگه. جولیا با یک دختر دیگه همخونه بود و خانواده‌اش میرن از اون همخونه‌اش میخوان که مثلا ما اجازه داریم بیایم لوازم جولیا رو ببینیم. وارد خونه جولیا میشن و در کمال تعجب میبینن که تمام چیزهای شخصی جولیا سر جاشه. خب این آدم اگر به هر دلیلی، مشکل شخصی، مشکل جمعی، هر دلیلی بخواد شهر رو ترک کنه، یه چمدون جمع میکنه با خودش دیگه. شخصی ترین لوازمش هم هنوز توی اتاق بود، هنوز تو خونش بود. چطوری این آدم شهر رو ترک کرده در حالی که هیچی رو با خودش نبرده؟ این خیلی عجیب بود برای خانواده جولیا. میرن این موضوع رو به کلانتر شهر میگن. دوباره کلانتری اونجا چند تا بازرس میفرسته به بار جو و این موضوع رو به جو اطلاع میدن. میگن چطوری این آدم شهر رو ترک کرده در حالی که هیچ چیشو نبرده؟ تو آخرین کسی بودی که دیدیش، تو آخرین کسی بودی که جولیا برات کار کرده و تو مظنونی توی این کیس. اگه چیزی داری همین الان به ما بگو. باز دوباره جو برمیگرده میگه واقعیت اینه، جولیا به من گفت، چون اینو به عنوان راز بهم گفته بود، من حالا نخواستم بگم، ولی الان که میبینم شما دارید منو متهم میکنید بهتون واقعیت رو میگم. جولیا با همخونش خیلی به مشکل خورده بود و انقدر اصلا دلیل اصلی که میخواست شهر رو ترک کنه همخونش بود. انقدر از این همخونش بدش میومد که حتی دلش نمیخواست بره لوازمش رو جمع کنه. حتی $500 از من قرض گرفت و گفته که حالا به من خورد این پول برمیگردونه. $500 پول زیادی بود اون زمان. من این $500 رو بهش دادم و خب اون شهر رو ترک کرده. به نظر خیلی منطقی میاد دیگه. حالا داستانی که جو درست کرده، با همخونش مشکل داشته در حدی که اصلا دلش نمیخواسته برگرده خونه، یه پول قرض گرفته که با این پول زیاد کلا زندگیشو از نو بسازه و ادامه حرفایی که جو زده. اما بازرسان نمیتونن این حرف رو قبول کنن. اصلی ترین دلیلش هم اینه که همخونه جولیا میگه نه، ما هیچ مشکلی با هم نداشتیم، حالا ما دوست صمیمی و جونجونی نبودیم ولی خیلی هم با هم خوب بودیم. حرفهای همخونه جولیا دقیقاً برعکس اعترافات جو بود. طی چند ماه آینده 2 نفر دیگه، 2 نفری که پیش جو کار میکردن مفقود شدن. اونا هم همینطور خانواده‌شون اومدن کلانتری و شکایت کردن، گفتن ما از بچه‌هامون خبر نداریم. آخر داستان این که بچت کجای چی کار میکنه به کجا ختم شد؟ بار جو. این دختر برای جو کار میکرد. باز دوباره کلانترها میرن سراغ جو، میارنش، ساعتها ازش بازجویی میکنن اما هیچ چیزی نمیتونن از جو پیدا کنن. جو در طی تمام این ساعات میگفت که اینا شهر رو ترک کردن، دخترها این کارو میکنن، میان یه مدت کار میکنن، یه پولی سیو میکنن که برن تو شهرهای بزرگتر و یه زندگی بهتری رو بتونن برای خودشون بسازن.
واقعا هم همچین چیزی بودا، ولی نه دیگه برای همه دخترها. چجوریه که هر دختری که تصمیم داره یه آینده درخشانی برای خودش بسازه و شهر رو ترک کنه بره شهر بزرگتر، اول میاد توی بار تو یه مدت کار میکنه، بعد میره مثلا تو مؤسسه خیریه راه انداختی، خب اصلا با حق جور در نمیاد. یه دونه دختر شانسی، 2 تا 3 تا، تعداد هیداش بیشتر میشد، پلیسا نمیتونستن قبول کنن، ولی جو هم زیر بار نمیرفت. لیست مفقودی ها، دخترهایی که خیلی ساده می اومدن توی بار جو و بعد از چند وقت ناپدید می شدن، هیداش زیاد می شد، در حالی که جو خیلی راحت از اداره پلیس کلانتری اومد بیرون و داشت روز روشن به زندگیش ادامه میداد. ما رسیدیم به 23 سپتامبر سال 1938، روزی که یکی از همسایه‌های جو عصبانی میره پیش نیروی پلیس و بهشون شکایت میکنه. میگه انقدر بوی بدی داره از این بار جو میاد از اون اطراف که من اصلا نمیتونم دیگه اونجا زندگی کنم و نمیخوام خونم رو عوض کنم. این بو رو پیگیری کنید، من خسته شدم. چند بارم به خود جو گفتم، تهدیدم کرده، ولی میدونید چیه؟ جهنم، میخواد جونم رو بگیره. این بو رو من دیگه نمیتونم تحمل کنم. یه همسایه دیگه که این آدم هم از اهالی نامی و قدیمی اونجا بود میره دوباره پیش پلیس، پیش کلانتری شهر و میگه که من امروز جو رو دیدم که در حال تیکه تیکه کردن گوشت بدن انسان بود. من با چشمای خودم این صحنه رو دیدم. یه سری اعضای بدن جلوی خودش ریخته بود، تا شینا رو میبرید و تیکه تیکه مینداخت جلو تمساهاش. کاراگاه‌ها تصمیم میگیرن برن با کل اهالی اونجا صحبت کنن. خب توی این صحبت‌ها تقریباً همه یا میگفتن آره این بو خیلی ما رو اذیت میکنه، یا اگر بحثشون بو نبود یه جای تهدیدی از سمت جو شنیده بودن، یا یه رفتار عجیب و دارکی از جو دیده بودن. بالاخره یه چیزی این وسط بود، یعنی یک آدم هم توی این شهر وجود نداشت که پلیس بره سمتش و برگردن بگن نه خیلی مرد خوبیه، بیازار سرش به کار خودش. یه چیزی همه داشتن که تعریف کنن برای پلیس. حتی به طرز عجیبی وقتی میرن سراغ خانواده جو، خواهر جو هم بر علیه شهادت میده. خواهر جو میگه من یه بار رفتم بارش، کارش داشتم و یه سری بشکه اونجا بود. این بشکه ها انقدر بوی بدی میدادن که من حالم بد شد و از بارش اومدم بیرون. پلیس ها میپرسن چه نوع بویی بود؟ گفت بوی جسدی که داره فاسد میشه. طبق گفته خواهر جو این بشکه ها توی یه انباری مانندی بود پشت اون بارش. بازرسا بدون ذره مکث همون لحظه میرن و شروع میکنن بار رو گشتن. انباری رو هم چک میکنن اما بشکه‌ای نمیبینن. این دوتا بازرس اصلا دوست نداشتن دست خالی برن. به جو میگن بشکه ها کجاست؟ میگه کدوم بشکه؟ بشکه‌ای نیست. بازرسا بهش میگن ببین ما میدونیم که تو یه چیزی و یه چیزهایی رو داری قایم میکنی، خودت بیا اعتراف کن، حرف بزن. اما خب جو زیر بار نمیرفت. تصمیم میگیرن که جو رو باز ببرن به کلانتری شهر و باز چند ساعت ازش بازجویی کنن. شاید این بار اگر بیشتر تحت فشار قرار بدنش حرف بزنه. اگر بهش بگن ببین همه دارن بر علیه تو شهادت میدن، حتی خواهر خودت، خب این آدم بالاخره تحت فشار یا عصبانیت قرار بگیره و صحبت کنه. بهش میگن باید با ما بیای بریم کلانتری، چند تا سوال میخوایم ازت بپرسیم. جو میگه که خیلی خوب باشه، میشه قبل از اینکه بریم من یه آبجویی بخورم یا آبجو برای خودم بریزم بعد بریم. خب این خیلی درخواست ساده‌ای بود اون زمان دیگه، مخصوصا اینکه مثل الان نبودش که حالا طرف حکم داشته باشه، حکم دستگیری یا بازرسی، و به خاطر اون حکم بگه تو همین الان باید با ما بیای، آب دستت باید بذاری زمین. بازرسا میگن باشه اوکی. میگه برای شما هم بریزم؟ میگن آره. خیلی هم عادی بوده اون موقع پلیسا و کلانترا و اینا در حین ماموریت یه مشروبی هم بخورن، عادی بود این موضوع. میره پشت بار و همینطوری که بازرسا منتظر بودن تا براشون یه آبجو بریزه، یه کشویی داشته، کشو رو باز میکنه و یک اسلحه از توش در میاره. این چیزی که دارم براتون تعریف میکنم خیلی سریع اتفاق میفته. بازرسا تا میبینن که یه تفنگ در آورده دستشه و میان دستشون رو تفنگ خودشون ببرن، فکر کردن که میخواد به سمت اونا شلیک کنه.
ولی میبینن تفنگو جو گذاشت به سمت قلبش. سریع فریاد میزنن نکن، شلیک نکن، اما دیر شده بود. جو ماشه رو میکشه و خودش رو میکشه. البته من این رو هم بگم در برخی از منابع گفته بودن که جو به سر خودش شلیک میکنه. من نمیدونم کدوماش درسته، اما مهم اینه که جو اون روز جون خودش رو میگیره. حالا کلانترا مونده بودن یک عالمه سوال. جویی که جون خودش رو گرفته و دیگه نمیتونه بهشون خیلی چیزها رو پاسخ بده و خشم و عصبانیت مردم محلی که شما چطور گذاشتید اصلی ترین مظنون جون خودش رو به این راحتی بگیره. به هر حال دور تا دور بار جو رو نوار میکشن و اونجا میشه صحنه جرم تا سر فرصت، حالا که دیگه جو نیست بهشون اجازه نده برن جایی رو بگردن، برن و همه چیز رو بررسی کنن. اولین چیزی که نظر بازرسان رو جلب میکنه اطراف اون حوضچه مانند، اون استخر مانندی که برای تمساح‌ها درست کرده بود. اطرافش پر از تیکه های گوشت بودش که نمیتونستن خیلی مطمئن بگن اینا 100% گوشت آدمی زاده، ولی چیز غریبی هم، احتمال غریبی هم نبود. دلیل بعدی که شک نیروی پلیس زیاد شد به این که نه اینا میتونه گوشت آدمی زاد باشه، دیدن دسته ها و تیکه های مو بود. حالتی که انگار این تمساح‌ها یه تیکه از اعضای بدن یک انسانی رو خوردن و موهاش رو نخوردن. موها قشنگ موی آدمی زاد بود. حتی پلیس ها میفهمن همین اواخر، همین چند روز اخیر 2 خدمتکار که توی بار جو بودن با یک پسر نوجوان، 2 خانم و یک پسر نوجوان، 3 یعنی گم شدن. اونا هم نیستن، مفقود شدن. یعنی اصلا روزی نبود که انگار یکی توی بار جو گم نشه. این خبرها هی داشت به بیرون بار درس پیدا میکرد و مردم شهر خیلی ترسیده بودن. ویلر رو یادتونه؟ ویلر همچنان هم برای جو کار میکرد، ولی یه ذره کار کردنش کمرنگ تر شده بود. جو خب سرش با کارش شلوغ شده بود، اما هنوز توی یه سری کارهای مهم میرفت سراغ ویلر. ویلر همون آقای رنگین پوستی که اوایل جو گرفته بودش به کار. نیروی پلیس میبینه تنها شاهدی که از ابتدا با جو همراه بوده و ممکنه خیلی چیزها رو از جو دیده باشه و تنها شخصی که مورد اعتماد جو بوده و تا به امروز ناپدید نشده همین ویلره. میرن سراغش و ازش شروع میکنن سوال پرسیدن. توی چند ساعت اول ویلر همش میگفت من نمیدونم، من در جریان نیستم، اگه جو گفته این زن ها گم شدن رفتن یه شهر دیگه، حتما درست گفته دیگه، رفتن یه شهر دیگه. ولی بالاخره بعد از چند ساعت تصمیم میگیره تا همکاری بیشتری بکنه با نیروی پلیس. یه چند ساعت توی سلولی تنها میذارنش و خودش پلیسا رو صدا میکنه، میگه که من میخوام باهاتون صحبت کنم، من خیلی توی بازجوییام با شماها صادق نبودم. اولین اعترافاتی که ویلر میکنه در رابطه با هیزل بود. میگه داستان هیزل از این قرار بود. هیزل عاشق یک مرد دیگه‌ای میشه، به یک مرد دیگه‌ای علاقه پیدا میکنه و به جو میگه که من یکی دیگر رو دوست دارم و نمیتونم دیگه با تو زندگی کنم و تصمیم دارم که با این آدم شهر رو ترک کنم، بریم به یه شهر دیگه زندگیمون رو از نو با هم بسازیم. از اون طرف اگه یادتون باشه جو یه شب که مست بود به ویلر اعتراف کرده بود که من بیگ مینی رو کشتم و خاک کردم دیگه. طبیعتاً جو خیلی ناراحت میشه، خیلی عصبانی میشه، به هیزل میگه حق نداری این کارو بکنی، تو فقط مال منی، تو فقط میتونی با من زندگی کنی. و یک درگیری بین این 2 نفر پیش میاد. در پی این درگیری ها هیزل به جو میگه من میدونم که بیگ مینی رو هم تو کشتی، من میدونم که خیلیای دیگرم تو مفقود کردی و کشتی و اگر که بخوای جلوی منو بگیری من میرم همه اینا رو به پلیس میگم. بعد از این تهدیدی که هیزل کرده بود جو اون رو به قتل میرسونه. بازرسا میپرسن چجوری به قتل میرسونه؟ میگم نمیدونم، فقط یه روز منو صدا زد گفت هیزل رو کشتم و بیا که با هم دفنش کنیم. پلیسا میپرسن اگه داری راست میگی کجا دفنش کردین؟ ویلر میگه میبرم بهتون جای دفنش رو نشون میدم. روز بعد ویلر محققا رو میبره به یک نقطه دور افتاده تقریبا 3 مایلی شهر، نزدیک یک رودخونه‌ای که اونجا بود.
یه لوکیشن و یه منطقه رو بهشون نشون میده و شروع میکنن به کندن خاک. درست بعد از چند دقیقه خون از خاک میزنه بیرون، بیل میخوره به یه شیئی و خون و یه سری مایع کثیف و خیلی بدبو از خاک میزنه بیرون. این بو انقدر افتضاح و غیر قابل تحمل بود که بیشتر پلیسایی که سر صحنه بودن شروع میکنن به بالا آوردن. ویلر خودش هم جزو کسایی بود که داشت کمک نیروی پلیس خاکو میکند. در نهایت 2 دست، 2 پا و 1 بالاتنه میکشه بیرون. دقت کردید دیگه وقتی میگم 2 دست، 2 پا، 1 بالاتنه، یعنی اینا تیکه تیکه شده است. ازش میپرسن پس سر جسد کو؟ ویلر اشاره میکنه مقداری اونورتر، میگه که اونجا سرش رو سوزوندیم. نیروی پلیس میره تو اون منطقه‌ای که ویلر نشون داده بود و گفته بود که ما اینجا سر جسد رو سوزوندیم. میبینن که استخوان فک، چند تا دندون و یه سری از تیکه‌های جمجمه وجود داره که بر اثر آتش سوزی از بین نرفته و سالم مونده. سالم که حالا مدرک باقی مونده. اینا تنها چیزایی بود که از صورت هیزل باقی مونده بود. طبق گفته ویلر، اینجوری که خودش میگه من مخالفت کردم، من خیلی ترسیده بودم، میگفتم که نه من نمیخوام توی این موضوع دخیل باشم، اگر که بعداً پلیس مچ تو رو بگیره من هم پام گیر میشه. اما جو یه اسلحه گذاشت رو سرم و گفت اگر کمکم نکنی خودت نفر بعدی هستی که کنار هیزل خاکت میکنم. اینجوری شد که من مجبور شدم توی کلا حفاری و همه این کارا به جو کمک کنم. یه باکسی آورده بود، توی این باکس جسد هیزل بود. در باکس رو که ویلر باز میکنه میبینه بله جسد هیزل و قراره که حالا از شر این جسد خلاص شیم. تصمیم میگیرن که جسد رو تیکه تیکه کنن که حالا نمیدونم چرا واقعا به گفته خود ویلر راحت‌تر خاک شه، ولی تیکه تیکه کردن جسد خیلی کار سختی بود. گفت اولش که من گفتم اصلا نمیتونم این کار رو انجام بدم و جو خودش شروع کرد بریدن دست و پای حالا هیزل، اما چون خیلی مست بود و خیلی مشروب خورده بود نمیتونست، تلو تلو میخورد، اصلا نمیتونست درست ببره و گفت اینجوری شد که من مجبور شدم به ناچار بهش جویشم، من هم تو بریدن این تکه های بدن بهش کمک کنم. هوا گرم بود، جسد هی داشت بو میگرفت و این 2 نفرم خسته شده بودن، بو هی میخورد تو صورتشون. هر جا که خسته میشدن بو شدید میشد، میرفتن عقب، یه ذره مشروب میخوردن، یه ذره آبجو میخوردن، دوباره برمیگشتن و شروع میکردن ادامه بریدن جسد. بالاخره جسد رو تیکه تیکه میکنن، دفن میکنن، اما نمیخواستن سرش بمونه. تصمیم میگیرن سر رو یه جوری مفقود کنن که حتی اگر روزی یکی اومد، اینا رو جو خواسته بود، اگه یه روزی کسی اومد و اینجا رو حالا کند یا به هر دلیلی به این جسد رسید، سر نباشه که از طریق سر بفهم این هیزل بوده اگه تو چند روز آینده همچین اتفاقی افتاد. واسه همین تصمیم میگیرن سر رو آتیش بزنن. از ویلر در رابطه با بیگ مینی سوال میپرسن، میگن که مینی هم جزو مفقودیا بود و خانواده‌اش دنبالش بودن. داستان مینی چیه؟ ویلر میگه مینی رو هم جو به قتل رسونده و به من گفته. وقتی داستان رو ازش میپرسن، حالا من میخوام داستان به قتل رسیدن مینی رو براتون تعریف کنم. بگو مگو بینشون پیش میاد و بیگ مینی خیلی ناراحت بود از اینکه جو مدام داره زنهای جدید رو توی زندگیشون میاره، نمیتونست این موضوع رو قبول کنه و مدام سر این موضوع با هم بحث میکردن. مثلا خیلی جاها به جو گفته بود من دیگه توی اداره بار بهت کمک نمیکنم، من میذارم میرم و این حرفا و تهدیدها رو هی زیاد کرده بود. یه شب که با هم تنها بودن و بیگ مینی یه جا نشسته بود، جو از پشت به سرش شلیک میکنه، در حالی که مینی اصلا حواسش نبود به سرش شلیک میکنه و به قتل میرسونتش. اتفاقا بیگ مینی باردار هم بود، اما هنوز بچه‌ای به دنیا نیاورده بود و اصلا مشخص نبود که بچه‌ش حالا سفید پوسته یا سیاه پوسته و تمام اون داستان‌های ساختگی از سمت جو بود. برای دفن کردن بیگ مینی هم میاد سراغ ویلر، از اون کمک میگیره. چون اون اولین قتلی بود که انجام داده بود،
تیکه تیکش نمیکنن و همونجوری یه جا دفنش میکنن. مجدد پلیسا از ویلر میپرسن که محل دفن بیگ مینی رو میتونی به ما نشون بدی؟ ویلر میگه آره. میبرتشون به یک منطقه. پلیسا با یه سری ماشین مخصوص و ابزار مخصوص شروع میکنن گشتن و حفر کردن. اون لوکیشن وسیعی بود. در عرض چند ساعت نتونستن به نتیجه‌ای برسن، اما بعد از چند روز بالاخره به یک جسد میرسن. جسد قابل شناسایی نبود، خیلی شدید در تجزیه شده بود، اما خب از یه سری لوازم و لباس و چیزایی که وجود داشت کاملا مشخص بود که جسد متعلق به بیگ مینیه. از ویلر در رابطه با بقیه مفقودی ها سوال میپرسن. ویلر ادعا میکنه که من از بقیهشون هیچ خبری ندارم. برگردیم به بار جو. یه سری پلیس و محقق داشتن بارش رو میگشتن. یه دفترچه پیدا میکنن. توی این دفترچه عکس یه عالمه زن بود که خیلی از این زنها جزو مفقودی ها بودن. موضوع اینه که اینا فقط عکس این زنای گم شده بودن، یعنی عکسشون با جو نبود. جو توی هیچ کدوم از این عکس ها نبودش و خب ما میتونیم حدس بزنیم دیگه جو داشته یادگاری جمع میکرده. بعد از چند وقت 2 از دخترها پیدا میشن. 2 از دخترایی که به عنوان مفقودی گزارششون داده شده بود. یکیشون رفته بود به یه شهر دیگه، ظاهراً چند روز اومده بود پیش جو کار کرده بود و خیلی از محیط و شرایط کاریش اونجا راضی نبود. شهر رو ترک کرده بود، رفته بود به یه شهر دیگه. اون یکی دخترم داشت تو شهر کناری توی یک بار دیگه ای کار میکرد. با یه دونه از این دخترها وقتی صحبت میکنن میگه که توی یک مصاحبه بعدها میگه جو خیلی مرد نازنینی بود، مرد مهربونی بود. من البته کوتاه مدت پیشش کار کردم ولی هیچ چیز بدی ازش ندیده بودم. من نمیتونم باور کنم که اون این همه قتل انجام داده. ولی خب من خودم فکر میکنم هنوز این دختر خیلی خوش شانس بود و جو اون فرصت رو نتونسته بود پیدا کنه که هیولا بودن خودش رو به این دختر نشون بده. مخصوصا اینکه این دختر اوایلی که جو بار رو انداخته بود رفته بود پیشش. خب روند کار جو رو ما دیدیم. اوایل چند وقت آدم ها گم می شدن توی بارش، اما این اواخر یه جوری شده بود چند روز در میون یکی داشت گم می شد. این دختر شانس آورده بود به نظر من و تونسته بود فرار کنه و اون بعد دار که جو رو ندیده بود، حالا خشمش رو، عصبانیتش رو، آزارهای فیزیکی و روانی که به بقیه زنها میرسوند و جونش سالم مونده بود. متاسفانه علم پزشکی اونقدری اون زمان قوی نبود که بتونن تشخیص بدن، گوشتا رو ببرن توی آزمایشگاه و ببینن، حالا نمونه دی ان ای بردارن یا آزمایش‌های دیگه انجام بدن بفهمن اصلا آیا این گوشت متعلق به گوشت آدمی زاده یا گوشت حیوانه. چیزی که بهش خیلی تکیه کردن شهادت دیگران بود. گفتم بهتون در طی پرونده یک نفر دیده بود، علنا این شهادت رو داده بود که من جو رو دیدم داره بدن تیکه تیکه میکنه. به علاوه اعترافات ویلر، با ویلر علنا بدن تیکه تیکه کرده بودن، خاک کرده بودن. خب خیلی چیز عجیبی نبود و همینطور اون بوی بدی که مدام می اومد، بوی بد توی پرونده های جنایی به ما دروغ نمیگه. حتی بعدها محققایی که باز اومدن این کیس رو باز کردن تا بیشتر روش بررسی کنن، آزمایشات انجام بدن، این حرفو زدن که واقعا با توجه به شرایطی که جو درست کرده بود، تمساح گذاشته بود، چی بهتر از این؟ اونم اون زمان که دی ان ای و اینجور چیزا نبود، چه چیزی بهتر از وجود چند تا حیوان درنده میتونه آثار جرم رو از بین ببره؟ این اصلا چیز بعیدی نبودش که جو خیلی از قربانیاش رو میداد به تمساح‌ها. برگردیم به ویلر. خب ویلر هم یه جورایی شریک جرم جو حساب شده بود دیگه. حالا چه با میل شخصی خودش تن داده بود به دفن این اجساد و نرفته بود به پلیس بگه، چه حالا به خاطر تهدیدهای جو. به هر حال اون چیزی که مهم بود این که این آدم شریک جرمه، به خاطر اینکه خیلی خوب با پلیس همکاری کرده بود و هر چیزی که میدونست رو در اختیار نیروی پلیس گذاشته بود. توی حکمی که بهش میدن یه مقدار تخفیف قائل میشن. 2 سال بهش میگن باید بری زندان. 2 سال رو میره زندان. بعد از اینکه از زندان میاد بیرون دوباره توی همون شهر تصمیم میگیره که یک باری تأسیس کنه. این کار رو هم میکنه، اما
عملاً هیچکس دوست نداشت بیاد به بارش و مشروب بخوره. مشتریاش خیلی کم بود و یک چهره بدی ازش توی شهر به جا مونده بود که جو قاتل بوده و تو هم داشتی کمکش میکردی. برای همین میبینی هیچ آینده‌ای نداره توی این شهر. هیچکس به بارش نمیاد، مردم دوستش ندارن. خیلی وقتها مورد تحقیر و تمسخر آدم‌ها توی شهر قرار میگیره. شهر رو برای همیشه ترک میکنه، میره به جای دیگه‌ای برای زندگی و دیگه ازش خبری نمیشه. تمساح‌ها رو اهدا میکنن به یک باغ وحشی توی شهرهای مجاور و این تمساح‌ها میشن یک منبع توریست و بازدید توریستا بیان ببینن. یه حالت چیز توریستی. مردم خیلی علاقه داشتن بیان تمساح‌هایی که یک عالم آدم خورده، یک قاتل زنجیره‌ای در واقع کلی از قربانی‌ها رو داده به این تمساح‌ها بخورن رو تماشا کنن. متاسفانه تا به امروز کسی نتونسته تشخیص بده که جو دقیقاً چند تا زن رو یا چند تا انسان رو قاطی مفقودی یا تک و توک چند تا پسر نوجوان هم گزارش شده بود، ولی خب بیشتر مفقودی ها زنان جوان بودن. ما تا امروز نمیدونیم چند نفر رو به قتل رسونده، جون چند تا آدم رو گرفته، اما هنوز توی اون منطقه این قاتل یا همون جوی بال خیلی معروفه. بعضیا ازش به اسم مرد تمساح‌ها یاد میکنن یا ریشابی تگزاس یا حتی قصاب المندور. چیزی که توی اون منطقه و شهر هنوز مشاهده میشه داستانهای این آدمه که نسل به نسل منتقل میشه به کودکان، به نسل بعدی. درسته که این پرونده خیلی طولانی نبود، ما پرونده های از این طولانی تر رو با هم کاور کردیم، ولی برای من جمع کردن منابع موثق و کامل راجع به این کیس خیلی سخت بود. من چندین هفته روی این کیس داشتم کار میکردم. اون داستانی هم که اون سردبیر اول کیس بهتون گفتم تهیه کرده بود به این کاملی نبود و خیلی جاهاش ناقص بود. من باید تحقیقات خاص خودم رو انجام میدادم. اما اصلی ترین چیزی که کاور کردن این کیس رو یک مقدار برای من مشکل کرده بود، در واقع کاور کردنش نه، جمع آوری اطلاعاتش رو برای من مشکل کرده بود، این بود که خیلی از منابع راجع به جو مثل یک قهرمان صحبت کرده بودن. انگار که این آدم یه هیروه. یه جوری نوشته بودن شما وقتی مثلا مطالب رو میشنیدی یا میخوندی فکر میکردی که دارن راجع به یه آدم خیر یا رابین هودی، نمیدونم بتمنی چیزی صحبت میکنن. من دوست نداشتم از این زاویه به شخصیت جو بپردازم، چون هیچ چیز خارق‌العاده یا بتمن گونه‌ای، هیرو مانندی در این آدم ندیدم. به علاوه این که از نظر من یک شخصی که جون یک عالم آدم رو گرفته نمیتونه هرگز هیرو باشه. حتی اگر زمانی آدم خیلی خوبی بود تو زندگیش، نمیشه اون بعد تاریک و دارک زندگیش رو نادید گرفت. خیلی تلاشم این بود که از یک زاویه کاملا بی‌طرف و منصفانه برای شما پرونده رو کاور کنم. همچنین در طی تحقیقاتم یک مستندی هم مجبور شدم ببینم. یک آقایی چندین سال پیش میره به همین شهر توی تگزاس. اون هم مثل من براش جالب بود که ببینه در رابطه با این کیس چه اتفاقاتی افتاده. تصمیم میگیره بره تو دل خود شهر و با محلی ها صحبت کنه. توی این مستند چیزی که برام جالب بود، این شهر هنوز یک شهر متروکه بود به اصطلاح نسبت به خیلی از شهرهایی که شما همین الانش بری توی تگزاس ببینی پیشرفت کرده، تک توشون دیده میشه. این شهر نه، این شهر انگار دور از تکنولوژی مونده بود کلا. همچنان جمعیت خیلی کمی توی این شهر بود و این آقا توی مستند با هر کدوم از محلی‌ها که صحبت میکرد در رابطه با جو سوال میپرسید، بلا استثنا تمام این محلی‌ها میگفتن جو همون که قاتل سریالی بود، آره اون قاتل بود. جو همون که قربانیاشو میداد تمساحاش بخورن بدون ذره مکس. یه آقای 88 ساله‌ای توی این مستند باهاش حرف میزنه، خیلی گوگولی بود. میگه من اون زمان جوون بودم و جو رو به یاد میارم، ما همه ازش میترسیدیم. اون یک آدم همیشه مست و همیشه عصبانی بود و وقتی تو چشاش نگاه میکردی
کاملا میدیدی که قادر جونت رو بگیره. این آقای محسن در ادامه میگه تمام مردم شهر سالها بود که به جو مشکوک بودن. اون یک موش کثیف بود. یه سیاه‌پوستی هم کنارش داشت که خیلی باهاش بد رفتار میکرد. ویلر منظورش بود. یکی دیگه از اهالی به این آقا توی این مستند میگه من چند تا مجله راجبش خوندم، چند تا حالا مثلا فیلم راجبش دیدم و چرا انقدر تقدیر کردن از این آدم. جو اونجوری که توی مجله ها یا فیلم ها نشون میدن آدم خوشتیپ و خوش چهره‌ای نبود. جو خیلی کریه بود، خیلی کرکسیف بود، همیشه هپلی بود و خیلی بد رفتار و بد اخلاق بود. نمیدونم چرا تو منابع اینقدر این آدم رو قهرمان مانند نشون دادن، چیزی که من هم خودم بهش فکر میکردم، به شما هم اشاره کردم قبل از اینکه اصلا این مستند رو ببینم. من متوجه این موضوع شده بودم که چرا توی یه سری از منابع اینجوری راجع به این آدم قاتل دیگه تعریف و تمجید نداره. در ادامه این مستند خیلی ها افرادی که سنشون بالا بود به این آقا میگن که ما جو رو دیده بودیم که داره بارها اعضای بدن داره به تمساهاش میده، ولی خب هیچ وقت هم نتونستیم این چیزا رو ثابت کنیم چون مدرکی وجود نداشت. اما بزرگترین مدرک زنانیه که از این شهر گم شدن. این زنا به جز همون 2 نفری که در طی پرونده هم گفتم بالاخره پیداشون شد، رفته بودن به شهر دیگه، هیچ کدومشون حتی بعد از این همه سال پیداشون نشده، هیچ خبری ازشون نشده. زنایی که از محلی های اونجا هستن. مگه میشه آدم زادگاهش رو ترک کنه و هرگز بهش برنگرده؟ حالا بله تو بعضی ها توی یه سری از خانواده ها پیش میاد که شهرشون رو ترک کنن هرگز برنگردن، اما این حجم از دخترایی که شهرشون رو ول کنن برن دیگه هم نیان، در حالی که خیلی هاشون خانواده‌های خوبی داشتن، خانواده‌هاشون دوستشون داشتن. خب این خیلی عجیبه. توی این شهر همه از جو به عنوان یک قاتل مست خشن و سادیست رو یاد میکنن که فقط عادت داشت گوشت موجودات زنده رو بندازه جلوی تمساهاش. حالا فرقی نمیکنه اون موجودات زنده از حیوانات بودن یا از انسانها. همچنین دوست دخترای گم شده و یک دوست دختری که دستش رو از دست داده بود، اینا همه باعث شده بود که محلیان نتونن قبول کنن. نه جو حالا همون مثلا 2 تا جسدی که پلیس پیدا کرده بود رو فقط به قتل رسونده. تمام این جزئیات به ما هم میتونه بگه که جو یک قاتل سریالی خونسرد بود که توسط تمساهاش خیلی راحت داشت قتلهاش رو در واقع کاور میکرد. کیس جو من رو یاد کیس نامبر 20 انداخت. پرونده شماره 20 رو اگر ندیدید، اگر تازه وارد چنل من شدید و کیس امروز رو دوست داشتید، حتما برید مشاهده کنید. توی اون کیس هم یک قاتلی وجود داره که توسط یه سری حیوان‌ها جنایت‌هاش رو کاور میکنه. حالا نمیخوام اسپویل کنم، ولی بچه‌هایی که از قدیم‌تر با من همراهن یادشونه کدوم کیس رو میگم. جو هم داشت همین کارو میکرد تو پرونده امروز. تا جایی که من دیدم 3 تا فیلم از این آدم ساختن. من فیلم‌ها رو هنوز تماشا نکردم، اگر که ببینم و جالب باشه میام حتما بهتون پیشنهاد میکنم اسمشون رو. یک کتابی که ازش نوشتن اینجا براتون عکسش رو میذارم، اگر اهل مطالعه هستید میتونید این کتاب رو هم تهیه کنید و بخونید. من هنوز این کتاب رو هم فرصت نکردم بخونم. پرونده جویبال به اتمام رسید. من تمام اطلاعاتی که وجود داشت شخم زدم به معنای واقعی و براتون جمع آوری کردم. به صورت داستان سعی کردم با زمانبندی مناسب تعریف کنم. اگر پرونده رو دوست داشتید و فراموش کردید که اواسط ویدیو لایک کنید، خیلی خوشحال میکنه لایک شما من رو و مثل همیشه منتظر کامنتاتون هستم. شما در رابطه با قتل‌های جو چه فکری میکنید؟ فکر میکنید که واقعا همون 2-3 تا قتل رو انجام داده بود یا تعداد قتلاش بیشتر بود؟ نظرتون رو در رابطه با پرونده برام بنویسید. نظرات شما توی تولید کردن محتوا در آینده بسیار موثره برای من و تیمم. ممنون که تا اینجا وقت با ارزشتون رو دادین به من، با من همراه بودید. مثل همیشه ازتون میخوام که مراقب خودتون باشید، چون قراره توی پرونده بعدی صحیح و سالم بیاید و به داستان بعدی گوش کنید. فعلا